جلسه صحبت میکنیم در مورد یک قسمتی به نام ویندوز کردنشیال که این قسمت مربوط میشه به اینکه یوزرنیم و پسوردی که ما هر بار برای اینکه هر بار ما وارد میکنیم تا منابع شیر شده کامپیوتر مقابل رو ببینیم، این یوزرنیم و پسورد رو میتونیم در ویندوز کردنشیال ذخیره کنیم و نیازی نباشه دیگه هر بار یوزرنیم و پسورد رو وارد کنیم. این کار رو در واقع کسی انجام میده که میخواد منابع شیر شده رو ببینه، نه اینکه کامپیوتری که میخواد منبعی رو یا فولدری رو به اشتراک بگذاره اون کار رو انجام بده. مثلا فرض کنید Win7-1 میخواد یک فولدر رو به اشتراک بگذاره، فولدر H1 مثلا بالفرض، و پروپرتیز اینو به اشتراک میگذاریم، شیرینگ، ادوانس شیرینگ و شیر دیس فولدر، اوکی و کلوز. خب الان دقت کنید، این فولدر به اشتراک گذاشته شده Win7-2 که خواسته باشه منابع شیر شده Win7-1 رو ببینه، بک اسلش میتونه آی پیش رو وارد کنه یا اینکه میتونه نام کامپیوتر رو وارد کنه Win7-1. خب الان از ما دقت کنید، یوزرنیم و پسورد کامپیوتر مقابل رو میخواد. ما یوزرنیم و پسورد کامپیوتر مقابل چی هستش؟ یوزر فاطمه لاگین کرده. خب من یوزر فاطمه رو وارد میکنم و همراه با پسوردش، فاطمه و پسوردش رو هم باید دونسته باشم و اوکی. دقت کنید فولدر H1 رو ما الان میبینیم. خب الان من اگه دوباره بیام یه لاگ آف لاگانی انجام بدم، یه ریستارتی انجام بدم، یا اینکه حتی بیام کامپیوتر رو خاموش کنم و دوباره روشن کنم و دوباره خواسته باشم منابع شیر شده این کامپیوتر Win7-1 رو ببینم، باید دوباره یوزرنیم و پسورد رو وارد کنم. اما برای همیشه، الان دقت کنید، من اگه بیام دوباره بزنم، دوباره وارد بشم، از من یوزرنیم و پسورد رو نمیخواد، به خاطر اینکه یک بار وارد شدم. این مربوط میشه تا لحظه ای که شما لاگ آف لاگانی انجام ندید، شما ریستارتی انجام ندید، شما مثلا کامپیوترتو خاموش نکنید و روشن کنید. اینها مربوط میشه، اگه من اینجا دوباره اینجا بک اسلش نام کامپیوتر مقابل رو بزنم، بدون یوزرنیم و پسورد وارد میشم. اما اگر دوباره لاگ آف لاگانی انجام بدم، ریستارت کنم، کامپیوتر رو خاموش روشن کنم، دوباره از من یوزرنیم و پسورد میخواد. اما ما میخوام کاری انجام بدیم که برای همیشه یوزرنیم و پسورد کامپیوتر مقابل رو از من نپرسه. این رو باید کامپیوتر Win7-2 انجام بده. باید یوزرنیم و پسوردش رو در ویندوز کردنشیال ذخیره کنه دیگه یوزرنیم و پسورد Win7-1 رو. خب ما این کار رو بسیار عملی نشون بدم، وارد کنترل پنل میشم و از قسمت یوزر اکانت، از قسمت منیج یور کردنشیال، خب از این قسمت میتونه وارد قسمت کردنشیال بشه، یا اینکه ما میتونیم به صورت مستقیم از خود کنترل پنل، من دوباره وارد کنترل پنل بشم، دوباره میتونه از قسمت کنترل، یا اینکه میتونه از قسمت کنترل پنل به طور مستقیم وارد کردنشیال منیجر بشه. خب به هر حال ما وارد قسمت کردنشیال میشیم و از این قسمت میتونیم از قسمت Add a Windows Credential این قسمت رو اد میکنیم و اینجا باید یوزرنیم و پسورد رو وارد کنیم. خب ما در این قسمت باید نام کامپیوتر مقابل رو وارد کنیم که به صورت باز بک اسلش Win7-1. یوزرنیمش رو هم وارد میکنم، یوزرنیم فاطمه، و پسورد رو هم وارد میکنم. اوکی. خب الان دقت کنید، الان اینجا این ایجاد شد، من روش کلیک میکنم، نشون میده که نام کامپیوتر Win7-1، یوزرنیم، پسورد اینجا هست. میتونم ریمووش کنم، ادیتش کنم. این رو الان دقت کنید، این رو ایجادش کردم. پس من الان اگه بیام یه لاگ آف لاگانی انجام بدم،
دقت کنید اگه اینجا من بیام یه لاگافلاگانی انجام بدم و خواسته باشم دوباره منابع شیر شده وین 7 -1 رو ببینم، دیگه نباید از من یوزرنیم و پسورد رو بپرسه و بخواد. من وارد یوزر مینا بشم، دوباره لاگین کنم و دقت کنید دوباره لاگین کردیم. من دوباره وارد ران منیو میشم و بک اسلش وین 7-1 رو وارد میکنم. طبیعتا نباید از من یوزرنیم پسوردی بخواد. دقت کنید از من نخواست. پس این کار برای این هستش که این کار رو هم کسی گفتم که عرض کردم خدمت شما کسی انجام بده که خواسته باشه منابع شیر شدهش رو منابع شیر شده کامپیوتر مقابل رو ببینه. این در واقع این وین 7 داشته باید این کار رو انجام بده که میخواد منابع شیر شده وین 7 داشوان رو ببینه. اما وین 7 داشوان همونطور که من در درس گذشته هم در درس های گذشته در فصل های گذشته گفتم که برای اینکه دیگر کامپیوترها بتونن بدون زدن یوزرنیم و پسورد بتونن منابع شیر شده وین 7 داشوان رو ببینن، یعنی خود وین 7 داشوان هم میتونه کاری انجام بده که یوزرنیم دیگر کامپیوترها بدون زدن یوزرنیم و پسورد منابع شیر شده رو ببینن. ما گفتیم وارد قسمت تنظیمات فایل اند پرینت شیرینگ میشیم. من اینجا وارد قسمت نتورک اند شیرینگ سنتر بشم و از اونجا هم وارد قسمت ادوانس شیرینگ بشم و بعد باید تیک این قسمت تیک ترن آن رو ترن آف کنم. اگر اینجا ترن آفش کنم، همونطور که من در درس گذاشتم در درس های گذاشتم صحبت کردم در مورد این مورد، اگر ترن آفش کنم دیگر هر کامپیوتری که خواسته باشه منابع شیر شده وین 7 داشوان رو ببینه نیازی به زدن یوزرنیم و پسورد نیست. اما این یک مقدار امنیت رو به خطر میندازه و از لحاظ امنیت خیلی صحیح نیست. اما اگه خواسته باشید خود کامپیوترها میتونن به صورت خودشون به صورت دستی بیان خودشون خیلی راحت بیان در قسمت ویندوز کردنشیال یوزرنیم و پسورد کامپیوتر مقابل رو وارد کنن و دیگه نیازی به زدن یوزرنیم و پسورد نیست. این یک مقدار امنیتش خیلی بهتر هستش، چرا که داره خود کامپیوتر این کار رو انجام میده. اما اگه وین 7 داشوان خودش بیاد این کار رو انجام بده و هر کامپیوتری خواسته باشه منابع شیر شدهش دسترسی پیدا کنه، این یک مقدار امنیت رو به خطر میندازه. اما وین 7 داشوان یوزرنیم پسورد رو میدونه و فقط اومده ذخیرش کرده. اما اگر این وین 7 داشوان اون قسمت رو ترن آفش کنه، به این معنا هستش که کامپیوتری که حتی یوزرنیم و پسورد رو هم نمیدونه میتونه وارد کامپیوتر من بشه و منابع شیر شدن دسترسی پیدا کنه. اما این قسمت ویندوز کردنشیال به این معنا هستش که کامپیوتر یوزرنیم و پسورد رو میدونه اما اومده ذخیرش کرده برای دفعات بعدی که میخواد وارد کامپیوتر مقابل بشه. خب اینم از ویندوز کردنشیال. در درس بعدی صحبت می‌کنیم در مورد مدیریت منابع شیر شده.